درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت شهرام سبزواری گرامی هستم در مورد مسائلی که به تازگی با سرعت زیادی در حال رخ دادن هست و اتفاقاتی که در راه هست. میخوام یه گمان زنی بکنیم و راجع به اون اتفاقاتی که تا الان افتاده تحلیلی داشته باشیم. با هم دیگه گفتگوی خواهیم داشت راجع به صحبت‌های ترامپ در مورد به هر حال اینکه با جمهوری اسلامی قراره چیکار کنن، مذاکره کنن، حمله کنن یا هر چی، و اینکه جمهوری اسلامی از اون ور چه واکنشی داره نشون میده، وضعیت جمهوری اسلامی چجوریه، و در نهایت اینکه ما مردم ایران باید چیکار کنیم در این شرایط و چه سناریوهایی در انتظارمون هست، در انتظار ایرانمون هست و در انتظار ما هست. میریم پیش شهرام سبزواری گرامی. شهرام جان درود بر شما. افشین جان درود به شما، درود به بینندگان عزیزت. همین ابتدای کار عرض کنم که مردم دهدشت 3 روز تو خیابونا هستن. غافل نشیم، جمهوری اسلامی دوست نداره اخبار اعتراضات پخش بشه، چون میترسه فراگیر بشه. قطعا به اخبار اعتراضات مردم دهدشت بپردازیم و سعی کنیم که مردم بدونن چه خبره. در خفقان هم جمهوری اسلامی موفق به سرکوب نشه. سپاسگزارم از محبت، ممنون از اینکه دعوت برنامه رو قبول کردیم. من همینجا فقط یه نکته ای رو راجع به همین خبری که الان دادی بگم. ببین ما الان خب یه جمهوری اسلامی داریم که نمیخواد مردم بفهمن، ولی یه سری رسانه داریم در خارج که بودجه های کلون هم دارن. سالی 500 میلیون دلار پول خرج این رسانه ها میشه، هر کدوم 100 تا 200 کارمند دارن و اونها هم مثلا مخالف جمهوری اسلامی هستن و خب قاعدتا اون چیزی که جمهوری اسلامی نمیخواد پخش رو اونها باید پخش کنن. ولی ما میبینیم که همین مسئله دهدشت در همین 3 روز گذشته توی این رسانه ها بازتاب چندانی نداشته و راجبش صحبت نشده. مثلا گفتگوهایی که بعد بذارن، یعنی کافی بود الان مثلا یه گوشه ایران یه کسی مثلا راجب جدایی از ایران حرف میزد، 100 تا برنامه تحلیلی و نمیدونم گفتگو و این چیزا میذاشتن، ولی راجع به این اتفاقاتی که به جمهوری اسلامی صدمه میزنه ما نمیبینیم. هیچ مثلا بازتاب آنچنانی داشته باشه بهش پرداخته بشه. آره، یا فلان مدد توی فلان هیئتی یه حرفی در کرده باشه سریع بولتن میکنن و بله برنامه چشمانداز و برنامه فرزاد فرهداد و اینا همینجوری بهش میبرزه، مهمون میعبد میکنن. ولی الان که مردم تو خیابونن خبری نیست. متاسفانه دیگه همه میدونیم دیگه حالا گفتن چی میگن، زیاد گفتنه. درست. اینا هرچی به نفعشون باشه بتونن ازش درآمدزایی کنن، خب به اون میپردازن. خب حالا اینکه واقعا اجنداشون چیه و هدفشون چیه، اون یه برنامه مجزا میخواد با هم اگه دوست داشتین میذاریم یه برنامه که ببینیم مثلا داستان این رسانه‌های خارج از رسانه‌های فارسی زبانی که در لباس مخالف جمهوری اسلامی هستن، به نظر من هدفشون چیه. حالا اون یه برنامه جدا میشه. برگردیم به اتفاقات ایران. خب ما دیدیم که دونالد ترامپ اومد 3 روز پیش، پادشاه اردن اومد به کاخ سفید و اونجا صحبت اینو کرد. برای اولین باری که ما خودمون می‌خوایم بریم، ببخشید، نتانیاهو اومد اول دیدار کرد با ترامپ و اونجا توی کنفرانس مطبوعاتیش که ما خودمون میریم به غزه و غزه رو میسازیم، اون نوار غزه رو. و بعد هم صحبت‌هایی شد راجع به اینکه پریشب تو مصاحبه فاکس نیوز برگشت گفتش که ما با جمهوری اسلامی نمیخوایم، مثلا میخوایم معامله کنیم، معامله که یعنی مثلا مذاکره کنیم. و از اون برم خامنه‌ای اومد تو این دیداری که با فرماندهان به اصطلاح نیرو هوایی داشت، اومد گفتش که نه مذاکره خوب نیست. و بعد هم رسایی رفته به نماز جمعه گفتش که نه بی‌شرف هر کس بخواد صحبت از مذاکره بکنه. یه فحشی هم به ظریف دادن و اینا. چی فکر میکنی؟ به نظر میخواستم روایت تو رو بشنویم از این تمام این چیزا. خب تو هم دیدی همه رو. چی فکر میکنی؟ داریم به اون ساعتهایی میرسیم که شاید هیچ ایرانی دوست نداشته باشه. یعنی میرسیم که چاره‌ای جز حمله نظامی نیست. اولا اینو من بگم، فردا حالا این افسرهای پیشین گارد و اینا نرم بگن اینا دنبال حمله به ایران بودن، بعد فکر کنم مثلا ما از آشپزخونه اومدیم داریم داستان میگیم. نه، اون یا بعدن جذب شدن تو دانشگاهی که ما درس میخوندیم، اونا اومدن دوره دیدن.
عرض کنم خدمت شما، ما نمیتونیم اینجا فرمان حمله بدیم، نه فرمان جلوگیری از حمله رو بدیم، یا مذاکره یا غیر مذاکره. بس اینه که سیاستمدارا اومدن دارن برنامه‌ریزی میکنن. اگه خاطرت باشه حدود 10 ماه پیش من و شما صحبت کردیم، خود بندم یه ویدیو راجع به جنگ سرد خلیج فارس درست کرده بودم، تو کانالم گذاشته بودم که گفتیم پادشاه عربستان یا ولیعهد عربستان، حالا اون امورات رو دستش گرفته، اومده یه طرحی داده که میگه من این هلال عربی که وجود داره، یعنی هلال شیعه رو تبدیل کرد به هلال عربی که وجود داره، حتی مصر رو سعی میکنم تحت پوشش قرار بدم، فرق زدایی کنم و آرامش بیارم به منطقه، بتونیم تجارت درست داشته باشیم با دنیا، تعامل درست داشته باشیم با دنیا، اسرائیل هم زندگیشو بکنه. حتی طرح دو کشوری بین فلسطین و اسرائیل هم همون موقع مطرح شد. این وسط کیا بازی خوردن؟ گروه تروریستی حماس بازی خورد که با آنتریک جمهوری اسلامی رفت داخل اسرائیل. به نظر من، به عقیده من، میشه گفت اسرائیل برای اجرایی شدن این طرحی که امروز داره پیشنهاد میشه، منطقه تفریحی کردن غزه و یه منطقه میشه گفت آزاد میخوان اونجا ایجاد کنن و یه کشور جدا برای فلسطینی ها پیشنهاد شده که حالا بین کشورهای خاورمیانه یه کشوری اونجا تأسیس کنن برای اینکه فلسطینی ها برن اونجا اسکان پیدا کنن و کاراشون انجام بشه. میشه گفت برای اجرای شدن این طرح راه رو باز گذاشت که اتفاقات 7 اکتبر پیش بیفته. حالا شاید فکر نمیکرد به این حدت و وحشیگری و این شدت بشه، ولی دنبال بهانه‌ای میگشتن که این اتفاقات صورت بگیره. از اون طرف هم که همونجور عرض کردم ولیعهد عربستان دنبال این هست که اون منطقه رو آروم کنه، چون واقعا دارن سرمایه گذاری میکنن، دارن برندسازی میکنن. شما الان بری بصره رو، بری مثلا بصره رو بیای با آبادان مقایسه کنی، دو بندر اینور اونور اروندرود هستن. آبادان هنوز آثار جنگ روشه، آباد نشده، هر روز داره بدتر از دیروز میشه. مشکلات عدیده‌ای که داره، مردم خوزستان به خوبی میدونن اونجا چه مشکلاتی هست، ولی طرف مقابلش بصره رو که میری انگار مثلا اصلا جنگی نبوده. تازه بعد از ایران هم، بعد از جنگ عراق با ایران، جنگ با کویت داشته، بعد 2 تا جنگ خلیج فارس رو گذرونده، آمریکایی‌ها حمله کردن، یه فروپاشی دولتی در فروپاشی حکومتی داشته. همه اینا رو که کنار هم میذاریم میبینیم که بصره رو آباد کردن، فاو دارن آباد میکنن، 8 میلیون دلار، بله حدودای 8-7 میلیارد دلار کره جنوبی فقط سرمایه گذاری کرده تو فاف که بتونه بهره برداری کنه. اینا مستلزم این چیه؟ مستلزم اینه که یه خاورمیانه نسبتاً آروم باشه. ترامپ هم با شناختی که ازش داریم به دنبال اینه که بتونه سوددهیشو ببره بالا، تجارتشو ببره بالا. تا به امروز هرچی میخواستن از جنگ و نمیدونم کارخونه های اسلحه سازی و اینا در آوردن. بعد از اینم بازسازی ارتش، مثل ارتش سوریه، ارتش خود ایران، ارتش عراق، ارتش های منطقه اگه بخوام بازسازی کنن درآمدشو میده، اون کارخونه ها کارشون هم میکنن، به اضافه این که بقیه صنایع هم میتونن تو بازسازی های این کشورهایی که این مدت نابود شدن دخیل باشن و درآمدزا باشن. وقتی میان اینو بررسی میکنن نیاز دارن به یه چی؟ به یه منطقه بیچالش، بدون تنش و آروم باشه نسبتا تا بشه کار کرد، سرمایه گذاری کرد، سرمایه ها به باد فنا نره. اینجا استخون لایزخم کجاست؟ حکومت جمهوری اسلامی. اینی هم که ترامپ الان میگه بیا بشین پای میز مذاکره، این نیومده بهش بگی که مثلا من با تو مذاکره میکنم، میگه بیا شرایط منو بپذیر، یا بپذیر یا اینکه رو در رو بشین. معامله و مذاکره و اینا. خب این شرایط میتونی حدس بزنی که چی هست؟ خب قطعا بحث اتم رو باید فراموش کنن، دسترسی به سلاح اتم فراموش کنن. بعد من این تصورم این هست روی موشکیش دست میذاره،
ترامپ، چون اینا خیلی ببین اینجا جا داره بگم راجع به قدرت نظامی جمهوری اسلامی قلوف میشه. مثل این لاتای پنبه‌ای بودن و مثلا هی میان صحبت ما اینیم و ما اونیم و این بیشتر قلوه. ما داریم میبینیم الحاق‌های سراسیمه‌ای که در ارتش صورت گرفته، پهپادهای انتحاری فلان، یه دفعه 2000 تا پهپاد دادن به ارتش. نمیدونم تانک‌ها رو برداشتن، تانک‌های تی-72 رو یه ذره دستی سر گوشش کشیدن، ظاهرش عوض کردن، 4 تا مثلا ورق این ور اونورش جوش دادن، اسمش رو عوض کردن، یه اسم دیگه گذاشتن روش، شده مثلا سلیمان 402 تانک پیشم. نه عزیزم، این همون تانک تی-72 یا تی-80 یا امه، اصلا تانک امه. خب حالا قلوب میشه در این قدرت نظامی. بذار عرض کنم دیگه. بله. این قلوبا باعث میشه چی بشه؟ الان مثلا اونی که توی آمریکا نشسته فکر کنه جمهوری اسلامی خطر بالقوه است، خطر برای آرامش دنیا هست چون یه مش آدم احمقن، ولی بحثش اینه که جمهوری اسلامی اینجوری نیست که الان بخواد مثلا با خاک یه جا رو یکسان کنه، سریع بتونه 2000 تا موشک یه وری شلیک کنه. قطعا دنیا قرار باشه جلوش وایسته، همون جوری که 1180 فروند پهپاد سمت اسرائیل شلیک کردن، یکیش نرسید به خاک اسرائیل، حتی به نزدیکی خاک اسرائیل هم نرسید. قطعا جلوشو میگیره. و این شترگاو پلنگایی که حالا اگه شما نشون بدی، این شترگاو پلنگایی که دارن میسازن، مثل این ناو پهپادبر شهید باقری، باند اومدن روی یک کشتی نفتکشو زهکشی کردن، باند ساختن، باند پروازی درست کردن. مثلا این میگن که چیزه ناو پهپادبر، اولا اون کشتی عمر تجاریش تموم شده، اون بعد میرفت زباله‌دونی، بعد زهکشی کردید، اون اصلا قابلیت درگیری نداره. این که 2 تا موشک رو هر چیزی ببندید که نمیشه رزمی، نمیشه نظامی. اون کشتی مانور نداره، توی رادار کشتی های دیگه مثل نورافکن میزنه تو چششون. بعد بدنش زره پوش نیست که مثل ناوای جنگی نوع بدن فرق میکنه. بعد دست آخرم که اون مسخره اسباب بازی رو آوردن به اسم قاهره 313 رو گذاشتن روش که با چسب نواری پشتش چسبوندن، با چسب شیشه‌ای پشتش چسبوندن، فایبرگلاسش که ترک خورده بود بدنش رو برداشتن چسب زدن. بعد مقیاس 20% پرواز میدن، اصلا نه راداری میشه توش گذاشت، نه تجهیزاتی میشه بهش بس، حتی سنسورهای حرارتی و غیر حرارتی هم نمیشه روش. معدود کشورهایی است در دنیا که بتوانند جنگنده به روشون ویراج بده، اونا بزنن اگه خورد خود. از اون طرف میان موشک‌های تور M1 که مال جنگ جهانی دوباره آوردن تو چرخه. این نشون دهنده اینه که قدرت پدافندی ندارن. توی رزمایششون میری، اینا فشنگ کافی نداشتن. ببین رفتن سلاح از طالبان خریدن، خب سلاح بازمانده‌ای که بوده از آمریکا، اینا یه سری مراودات با طالبان داشتن، سلاح ها رو از طالبان خریدن، سلاح تجهیزات انفرادی رو، ولی فشنگش رو ندارن استفاده کنن. دوچار مشکل شدن. الان تو رزمایششون سلاح رو برداشتن و آوردن برای اینکه نمایش بدن همچین سلاحی تو دست ما هست، ولی نتونستن شلیک کنن به خاطر اینکه مثلا فشنگ نداشتن. این چیزیه که تو بولتنهای رسمی خودشون اومده بیرون ها. من خودم در نمیارم. چیزیه که توی بولتنهای رزمایش مثلا چرا مثلا فلان شلیک رو نکردن، میگن ما فشنگ اندازه کافی نداشتیم که شلیک کنیم. این از این. تو رزمایشتون فشنگ ندارید. یا مثلا هامر رو گرفتن، امرف رو گرفتن از افغانستان آوردن، بنزینشو ندارن، خدمات پس از فروششو ندارن، موتوراشو نمیتونن بعضا راه اندازی کنن، مشکل خوردن باشون. همین شده که اصلا دفاع مرزیشون رو میگن پیاده برید، بنزین برای جابجایی پرسنلشون ندارن.
اینا رو وقتی کنار هم میذاریم من واقعا درک نمی کنم این اولمبا چیه. یا مثلا آقای واحدی میاد فرمانده نیرو هوایی میگه ما آماده ایم برای هر گونه نمیدونم تنش و فلان پاسخ. ببین بخشی از این پاسخ دادن ها من قبول دارم رشادت خلباناست. خلبانای ایرانی قبلا هم نشون داده شده، الان هم همونه، توی هوش، توی ذکاوت، توی شجاعت رو دست ندارن. یعنی دنیا خیره مونده از کارهایی که کردن یا حرکاتی که انجام میده. ولی شما باید اینو در نظر بگیری که فانتومی که مثلا تولید 1960 مال جنگ ویتنامه مال اون دوره است، یا هلیکوپتری که مال جنگ ویتنامه مال اون دوره است. الان دیگه هم سلاح‌ها متفاوت شده، هم تجهیزاتی که در اختیارشونه. ما همین 2-3 سال پیش 3 تا کشته دادیم به خاطر اینکه تیپ 65 تمرینات چرخ بازیش ارتفاع سنجیشون کار نمی‌کرده، خراب بوده. اون ارتفاع سنجای قدیمی که داشتن درست جواب نداده، سقوط آزاد کردن، فاصله رو نتونستن درست تخمین بزنن، دیرتر از موعد چت کشیدن. در شهریار کشته دادیم، در منجیل من فکر نمی‌کنم هیچ ارتشی دیگه اینجوری همشون مثلا، یعنی مسخره است واقعا. یعنی اینجا مثلا نابود شده. همین رو عرض میکنم دیگه. ببین این مسائلی که ما داریم، ارتش ما نابود شده. این هاردون میشینن میان پشت، من نمیدونم، مواد میزنن، چجوری روحاین میان پشت میکروفونا اولورم میکنن، به چیشون مینازن، پول میگیرن. میگم به نظر من حالا باور بفرمایید اصلا اینا نمیتونن فرصت این که بخواد دکمه موشک رو بزنه اگر جنگ واقعی اتفاق بیفته، همونجور که برای عراق اتفاق افتاد دیگه. حالا عراق که خیلی ارتشش مجهز بود، به هر حال یه ارتش تعلیم دیده مجهز بود. خلباناش با زیرپوش و موقع ما بودیم دیگه، وقتی که می آمدن خلباناش میشستن قرار بود هواپیماهاشو تحویل گرفتن، همین میراژا قرامت هم حساب کردن بعدن. همین میراژا رو میگی دیگه، درسته؟ میراژ باور کن با زیرپوش و لباس زیر پا شده بودن، نشسته بودن پشت هواپیما، می آمدن برنده بشدن ایران. یه همچین اتفاقی افتاده بود عراق. بعد جنگ واقعی بدین شکله. الان ترامپ هم اومده تو حرفاش پیامشو داده. ببین گفته ما ارتشمون آماده است، ارتشمون بازسازی شده. یعنی چی این حرف؟ یک سیاستمداری که فرماندهی کل قوا هم در اختیارشه وقتی این حرفو میزنه میگه با توانمندی شما ما خودمون رو آپدیت کردیم. یعنی برای جنگ. ببین مثلا شما اگه بخوای بری افغانستان بجنگی، اینجوری نیست که موشک بزنی. موشک به کجا میخوای بزنی؟ 4 تا کپری که تو بیابونه میزنی تو کوه و فلان اینا که اثر نمیکنه، که قطعا تلفاتی از اون طالبان نخواهد گرفت. ولی آمریکا اومد برای مقابله چیکار کرد؟ توپ 30 میلیمتری رو بس روی 330، رفت با توپ 30 میلیمتری به جنگ طالبان که تونست اونجا رو به القاعده و طالبان تونست اونجا رو بگیره و بره توش مستقر شه. اگه میخواست بشینه تو آمریکا موشک بزنه یا از خلیج فارس یا حتی از دریاهای سیاه و اینا موشک بزنن، قطعا یا مثل عراق بمبارون کنه، قطعا نمیتونست پیروز جنگ بیاد بیرون. تنها کاری که تونست بکنه این بود که توپ 30 میلیمتری. نحوه جنگ ها متفاوته. الان ترامپ هم اومده میگه من خودم آماده کردم برای یه جنگی با ایران، آپدیتیم ما برای شما. یعنی چی؟ یعنی با توانمندی شما ما خودمون رو مچ کردیم، اگه بخوایم حمله کنیم مشکلی نده. اینجاست که حتی صحبت‌هایی میشه، شایعه‌ای میشه، میگن رو تأسیسات اتمی برداشته برده روی مراکز حساسی که اونا میگن حساس، وگرنه برای ما که حساس نیست، بیت رهبری و مقر فرماندهی و اینجور چیزا. حالا اینا تازه خوبه شرم جان، صحبت از مثلا زیر ساختاست که از بین ببرن. حالا من چون میخوام زودتر رد شیم برسیم به صحبت‌های خود ترامپ برگشت گفتش که ما میتونیم، یعنی گفت، البته تو حرفاش گفتش که نمیخواد مثلا حمله و اینا بکنه، ولی آمادگی دارن اگه بخوان این کار بکنن. در ضمن ارتش آمریکا انقدر قدرتمنده که یعنی یه دونه ناو هواپیمابر آمریکا، یه دونه ناو هواپیمابر آمریکا که 11 تا از این ناوهای هواپیمابر داره، یه دونش برای تمام ارتش ایران کافیه. یعنی میتونه تمام ارتش ایران رو نابود بکنه.
با این برنامه‌ریزی شاید در کمتر از یک هفته میتونه تمام تأسیسات نظامی ایران از بین ببره با همون یه دونه ناو ببر. ولی یعنی میخوام بگم مثلا قابل مقایسه نیستن. اما اینی که میگه که چرا بادشون میکنن، قلوف میکنن، دلیل داره. دلیلش حالا اون چیزی که من اینجا تو آمریکا متوجه شدم، برای اینکه اینجا تو اتفاقا بیشتر خود رسانه‌های آمریکایی این کارو میکنن، همیشه دشمنشون رو بزرگ میکنن، برای اینکه این میشه یک دلیلی که چرا پس پنتاگون باید $1 تریلیون در سال بودجه داشته باشه، برای اینکه دشمن خطرناکی داره. اگه دشمن ضعیفی داشته باشه لازم نیست $1 تریلیون بودجه داشته باشه. من اینجوری فکر میکنم به خاطر اینکه اگه جنگ بشه افکار عمومی به همراهی کنه. بله دقیقاً، که بگن آقا این خطرناکه، الان این کار میکنه در حالی که نیست. واقعا خود جمهوری اسلامی هم آخه ببین اینی که من گفتم، شما منظور منو اشتباه فکر کنم متوجه شدی. اون که قلوف میکنن، اون که تو رسانه ها باد میکنن، اونا همه درسته، شما کاملا فرمایشت صحیح و درسته. منظور من این بود جمهوری اسلامی که واقعیت خودش میدونه چرا میاد هارت و بورت میکنه. اینو من درک نمیکنم. دلیلش اینه که برای همین که بتونن این بسیجیان دو عالمو ببخشید راضی نگه داره. آره دیگه، همون میشه وعده صادق سر. بله، وعدهشو میده، فقط میمونه وعده. یعنی یه سری بچه شیعه بی سواد رو بتونن دور و خور خودشون نگه دارن. برای چی؟ برای اینکه گوشت قربونیشون بکنن، برای اینکه راحت بندازنشون جور گلوله. تو به هر حال اینا همین بسیجیان دو عالم هم ایرانی هستن، سرمایه ایرانه که از بین میره. 4 دهه از پروژه شهیدسازی و مظلوم نمایی و اینجور چیزا نون خوردن دیگه، چاپیدن کشور ما رو، چاپیدن با این پروژه‌ای که دارن. بله، و از اون ور مثلا اختلاسای آنچنانی میکنن. همه بچهای خودشون در سوئیس و آمریکا و کانادا این ور ویلا دارن، خونه دارن، زندگی عالی دارن. می‌خواستم عرض بکنم ببینید اینی که مثلا الان میگن کاسبان تحریم که مردم عادی نیستن که اینا. درسته حالا اون طرف رفته شده رئیس مجلس، فکر می‌کنیم مثلا پسرش کجاست؟ پسرش خب کاسب تحریم تو کانادا دنبال اقامت بود و کارهای دیگر رو داشت میکرد. اینها همشون از اون مهدی هاشمیش بگیرید، همه طیفشون، چپ و راستشون و اصلاح طلب و اصولگراشون، پسر عارف و اون یکی توی کشورهای اروپایی اینجا همین آلمان شرکت‌هایی هست که مثلا یه آقایی هست، آقای کریمی نامی هست، اون یکی پسر شهید هست، این یکی فلان هست، شرکت زدن. مثل همین یاسین رامین، اینها همه آقازاده هایی بودن که تو کشورهای خارجی شرکت زده بودن و داشتن کار میکردن دیگه. چجوری میشه اینا یه دفعه میان اینور شرکت میزنن، بعد قراردادهای دولتی میگیرن، برای هلال احمر جنس میبرن، برای سپاه پاسداران کار میکنن و یه سری کارهای دیگه میکنن. خب همین بچهای خودشونو میفرستن. اصل کاسب تحریم ها همین انگلزاده هاشون هست. چون اگه این تحریم ها نبود که اینا اینجا نبودن که. درسته. به هر حال یعنی میخوام بگم که کلا سر همون بچهای جوگیر معمولا هم از خانواده‌های کم درآمد هستن و به شدت مذهبی که اینا رو مغزشون شستشو میدن و میبرنشون اینجا و با همین حرفا، با همین نشون دادن همین حرفای مسخره قاهره 313 که رو زمین بلندن، واقعا یه ماکته. با نشون دادن این بچه‌ها رو مغزشون شستشو میدن که ما قوی هستیم، ما میتونیم، جو میدن دیگه. 4 تا مداح بی سوادم مثل رائفی پور و اینا میرن صحبت میکنن و تحلیلگر میشن و تمام میشه میره و اینجوری راحت سر اینا رو کلا میذارن، سر این بچه‌ها رو کلا میذارن و جون و زندگیشون ازشون میگیرن. بگذاریم از این مسئله رد شیم، میرسیم به این که خیلی خب حالا پس ممکنه یه احتمال هست که درگیری نظامی پیش بیاد و این درگیری نظامی یعنی سرمایه ثروت ایران از بین میبره. یعنی فقط این نیستش که برن بمب بندازن تو خونه خامنه‌ای، میرن زیر ساختار میزنن، میرن مثلا نیروگاه‌های برق از بین میبرن مثلا، یا بقیه جا زیر ساختای دیگر از بین، همون کاری که تو عراق کردن. و این یعنی که درد و رنج خیلی بیشتر از این که الان مردم ایران دارن میکشن برای مردم ایران. حالا به نظر مردم عادی کشته زیاد. بله. حالا به نظر راهکار چیه؟ مردم ایران همینجوری وایسن نگاه کنن، منتظر باشن که ببینن حالا اینا با هم مذاکره میکنن، با هم معامله میکنن یا معاملهشون نمیشه، میجنگن و دیگه خودشون مثلا بسپارن به تقدیر باقلی، یا اینکه نه یه راهی دارن میتونن کاری انجام بدن؟ نه، راه داره.
ما توی قصه های کهن ایرانی مخصوصا شاهنامه دیو چند سر داریم. الان این دیو چند سر یکیش جنگه، یکیش جمهوری اسلامیه، یکیش این عهدنامه هایی که روسیه و چین بستن 25 ساله ها که بیان کشور رو غارت کنن و برن، یکیش هم این حضور اتباع بیگانه است که تو کشور بدون ضوابط و اینا جزء قشونکشی جمهوری اسلامی شده و دارن غارت میکنن. دیدین که لوح هخامنشی رو بردن فروختن تو دبی و لوح ارزشمند رو بردن به قیمت $1,000,000 فروختن، لوح طلایی رو. عرضم حضورت اینه که مردم ایران تنها راهی که دارن الان بتونن جلوی همه این دیوها بایستن، این دیو چند سر بایستن، یعنی جنگ رو از کشورمون دور کنن، بتونن اتباع رو باش مبارزه کنن، جلوی اجرایی شدن تعهدنامه های 20-25 ساله رو بگیرن، اینه که قیام کنن. یعنی اجازه ندن سرزمینمون به سرزمین سوخته تبدیل بشه یا بشه تهش میدون جنگی که سلاحاشون رو بیان توش آزمایش کنن و زیر ساختار رو بزنن. بهترین کار برای نجات کشور توی ثبات و کمتر هزینه دادن اینه که علیه حکومت مرکزی جمهوری اسلامی همه جانبه قیام کنن، پشت به پشت هم بیستن، همون کاری که 401 تا انتهاش رفتن، داشتن کارو تموم میکردن دیگه، دیو داشتن شاخشو میشکوندن، دنیا هم اون موقع پشتشون ایستاده بود دوباره اون کارو بکنن. الان هم نشون دادن. ببین همین چند روز گذشته سر اون جریان کنفرانس امنیتی مونیخ، مردم وقتی پشت هم ایستادن از یه خواسته دفاع کردن، کشورهای اروپایی عقب نشینی کردن، گفتن این خواست ملته. وقتی یه همچین اتفاقی میفته کل اروپا، حالا هم درسته میگن نمیدونم کشورهای خارجی باعث شدن جمهوری اسلامی بیاد، کشورهای خارجی اینجوری شدن اونجوری شدن، ولی ملت ایران اگه جلوی این خواسته ها بایستن و پشت هم باشن، قطعا دنیا هم محکوم خواهد بود گردن بده به خواسته یک ملت. نمیتونه ملت ایران رو حذف کنه که اونم ملتی با اون پیشینه، با اون کشور کهن، با اون شجاعتی که هست. حالا ببین در خارج که بله. اینی که ببین الان شایعه شده، اون روزم با هم صحبت می‌کردیم، بله. یه عده دوره افتادن که میگن این گلابیه خودش میبوسه. نه آقا، این بحثی که اصلا خود جمهوری اسلامی و اصلاح طلبها این مسخره بازی رو راه انداختن. نه شهرام جان، نه یه لحظه اجازه همینجا. اپوزیسیون هم الان استراتژیش همینه که آقا این خودش خوش میشه میفته و بعد ما دوران گذار رو قرار بریم اینجوری انجام بدیم. یعنی مثلا همش صحبت بعد از جمهوری اسلامیه، صحبت این که این جمهوری اسلامی چجوری بیاریم پایین. من هیچ برنامه پلنی نمیبینم. یعنی ببین ما الان احتیاج داریم به اجازه بده ما احتیاج داریم به برگزاری اعتصابات منظم و بعد حمایت بشه از این اعتصابات. هیچ زیرساختی برای این وجود نداشته، وقتم بوده حداقل از 1401 تا الان فرصت هم بوده، نشد. اجازه بده این کارا انجام نشده و این زیرساخت من یعنی نمیبینم در اپوزیسیون که بتونه مثلا یه حرکتی انجام بده، حتی یه اعتصاب سراسری تشکیل بده. خب پس یعنی میخوام بگم که مردم باید ببینن که چی دارن چی ندارن و بر اساس اون چیزی که دارن انجام بدن. چیزی که دارن خودشونه، یعنی بعد خودشون وجود داشته باشن، بیان به میدون. صاحبان واقعی این مملکت، این خاک و مرز و بوم مردم ایران هستن و باید وجود داشته باشن و بیان نشون بدن که وجود دارن. با همین اعتصابات هزینه آنچنانی نداره برای مردم. اعتصابات من نمیگم یه دفعه یه هفته سر کار نرم، میتونن به صورت نمادین یه روز مثلا کلا تمام ادارات دولتی، تمام پالایشگاه‌های نفت، تمام این چیزای پتروشیمی، اینا که همش صاحبان حقیقی داره، یعنی یه سری شرکتن که مال همین انگلزاده ها هستن، صاحب این مراکز هستن، مراکز پولساز هستن، معادن، همین اینجور جا، حتی گمرکات میتونن اعتصاب بکنن یه روز 2 روز، نشون بدن به حکومت که آقا ما وجود داریم و بعدم این یک موج افکار عمومی ایجاد میکنن که مردم به خودشون اعتماد به نفس پیدا میکنن که میتونن در حرکت بعدی بیان اعتراضات خیابانی انجام بدن.
یعنی میخوام بگم باید مردم خودشون به فکر بشین که خودشون این کار بکنن، چون اپوزیسیونی وجود نداره. اپوزیسیون من نمیدونم برنامه داشته باشه برای این کار و استراتژی اپوزیسیون تا اونجایی که من نگاه کردم دیدم همین خودش خوش میشه میفته است. یعنی منتظرن که جمهوری اسلامی بیفته بعد ما بریم مثلا در 100 روز اول این کار بکنیم، مثلا 50 روز دوم اون کار بکنیم. از این حرفاست که همش مثل وعده، یعنی حرفای به منم نوبت میدی؟ بفرمایید شما رو آره چون من یادداشت کردم حالا که اینجوری شد بذار یه سری مسائل رو بگیم دیگه. بله بگو حتما. آره از اعتصابات که شما اشاره کردی بهش برسیم. به اعتراف آقای جوادی، علی جوادی میشناسی که چپ های کمونیست متاسفانه اعتصابات رو میبرن سنفیش میکنن. بعد که سنفیش میکنن یعنی ملیش نمیکنن، میبرن کارگری سنفیش میکنن، با توجه به اینکه دستشون به خون ایرانی ها آلوده است. اون سال 57 و اون کارهایی که کردن و گندی که به کشور کشیدن هنوز دست بر نداشتن. آقای جوادی توی یکی از برنامه اومد گفت اعتصابات معلمان با ما بوده، اعتصابات کارگری نمیدونم فلانجا با ما بوده، اینجوری بوده. تماما مال قبل از 401. یعنی تو اون دوره 401 که اگه یه اعتصاب سرسری شکل میگرفت امکان داشت توان ملت 10 برابر بشه. ملتی که کف خیابون بودن، چپ‌ها اون عملی که بایستی بکنن رو نکردن، اون پشتیبانی که باید از ملت میکردن نکردن. معلمینی که تقی به تقی میخورد اعتصاب میکردن اون روزا همچین دو دستی چسبیده بودن که حتی کلاس دانش آموز نمیرفت سر کلاس، اینا خالی میرفتن درس میدادن، فیلماش میامد بیرون. یا مثلا اورژانس اونجوری. زمانی که قرار اعتصاب بشه به قول شما درست میگی. حالا من اصلا کاری به اپوزیسیون ندارم، کلا اپوزیسیون رو که مردم باید خودشونو نجات بدن. الان با دلار 90 خورده هزار تومان چه کاسبی توی بازار هست که بخوان اعتصاب نکنن؟ یعنی امروز این ساعت امروز دیگه به فردا هم نمیرسه. ساعت 10 صبح اگه یه جنسی رو بخرن بفروشن 3 بعد از اون باید گرونتر بخرن جاش بذارن. قطعا سود نمیکنن، قطعا ضرر میکنن. چرا در مغازه ها رو باز نگه داشتن؟ بهترین کار اینه که اعتصاب کنن، اعتراض کنن، چه 1 روز چه 10 روز. اینی که شما میگی گمرک واقعا درست میگی، با یه حقوق 8 میلیون 15 میلیون وقتی تو قراره 20 میلیون تومان بری اجاره خونه بدی، یا داری دزدی میکنی، یا باید فساد داشته باشی، یا نمیتونی درست زندگی کنی، یا باید بری شغل دوم و سوم و چهارم و پنجم که اونم باز دوباره مرد زندگی نخواهی بود یا زن زندگی نخواهی بود. اینها رو همه رو مردم دارن با گوشت و استخونشون درک میکنن. یک ذره این آقایون توابین، این آقایونی که صف بندی میکنن اپوزیسیونو، آقا بیا برو ته صف، هر دوره‌ای هم هر دهه‌ای هم یه چرخش قهرمانه داشتن، یا پشت این اسقایم میشن که مثلا نپرسن ازشون شکست اطلاعاتی که در فلان پرونده شما خوردید و این هم بوق و کرنا کردید و پول گرفتید و پول جمع کردید که ما این کارو کردیم اون کارو کردیم، شکستای اطلاعاتیشون رو پوشش بدن، یه دفعه طرفدار اونی میشن که تا دیروزش بهش دریوری میگفتن. خب اینها اگه دست بردارن از سر ملت، صفبندی رو بکشن کنار، خیلی مسائل حل میشه. آقا جون اگه روش مبارزه های شما جواب میداد تو این 40 خورده سال جواب داده بود. بذارید این ملت نفس بکشه. بهترین کاری که این آقایون میتونن بکنن بذارن ملت تصمیم بگیرن. بله هیچ آخوندی حتی موقعی که داره غرق میشه اگه شما بری بگی آقا بیا دستتو بده من بیارمت از آب بیرون، این یک ضرب المثل دیگه. میگن آخونده داشته غرق میشده، یکی رفته گفته آقا دستتو بده من بکشمت بیرون، نداده، بعد گفته دستمو بگیر بیا بیرون. هیچ آخوندی جایی که گرفته راحت پس نمیده بره. مردم باید قیام کنن. اگه قراره کشورمون همین شکلی بمونه، زنده بشه، ایرانمون بازسازی بشه، ایرانمون دوباره ساخته بشه، مردم باید یک پارچه بلند شد. دیگه بازی ایکس و ایگرگ و اصلاح طلب و اون اصولگرا و اون کسی که از زندان اومده بیرون یه دفعه ورق برگشت و نمیدونم کتاب نوشته و این یکی که فلانه، اینا رو همه رو باید بذارن کنار.
حتی من نوعی، من فرق نمیکنه. من اینجا اومدم نه لیدرم نه رهبرم نه چیزی، سعی میکنم بر اساس اونی که دریافت میکنم از جامعه آگاهی رسانی کنم و این کارم کردم. توابم نبودم. این واژه ریزشی هم که میگن این ریزش کرده اون ریزش کرده غلطه. اونی که ریزش میکنه اونیه که بخور تو دولت داشته، وگرنه اون نظامی که میاد مردم میپیونده اسمش روشه، میپیونده، اونم از جنس همین مردمه. اگه تازه مردم بیشتر درآمد نداشته باشن، نظامیه کمترین درآمد داره امروز توی اون سازمان. یه قشر 2% بین اونا هست که فرماندهان هستن و سپاهی ها هستن که دارن پولای آنچنانی میگیرن، بقیه همه بدبخت بیچارن. بس اینه که آقا جون نکات انحرافی رو به جامعه به خاطر دیده شدن، به خاطر یه دوربینی که جلومون قرار میگیره نیام بگیم. طرف اومده تواب بوده، اومده حالا میگه بیاین برید تای صف بیسید. این صفو کی مشخص کرده؟ اپوزیسیون یعنی چی؟ تای صفو جلو نداره. ما هممون مخالف جمهوری اسلامی. بله. مهم اینه که تجربیاتمون رو در اختیار هم دیگه بذاریم، بهترین روش پیدا بشه. صف بندی کدومه؟ بله. این مسخره بازی ها رو خجالت نمیکشید در میارید؟ داستان اینه دیگه. ما رو بدبخت کردن، هم کشورمون رو نابود کردن، دست بر نمیدارن. این دکمه آفشون رو بزنن، سال نمیزنن دیگه، پول میرسه دارن میکنن، بذارن کنار، یه 6 ماه دکمه آفو بزنن. باور کن خود این ملتی که داخل ایرانن، نه من نه ایکس نه ایگرگ، ملتی که داخل ایرانن تکلیف خودشون رو میدونن، کشورشون رو آزاد میکنن، بعدم میشینن راجبش تصمیم میگیرن. بله. من فقط در تکمیل صحبتات بگم که ببین این چیزی که من تو این 12-13 سال که وارد فعالیت میشم، من تو کار خبرنگاری بود، ولی تو این 12-13 سال از جاهای مختلف اپوزیسیون با من تماس گرفتم و من دیدم در سطوح مختلف این اپوزیسیون، از نزدیک باش وارد گفتگو شدم، از نزدیک شناخت پیدا کردم ازش. ببین متاسفانه این کسانی که این دگمه رو خاموش نمی‌کنن برای اینکه پول بهشون میرسه. در حقیقت ما باید بخوایم که شرافت داشته باشن، بگیم آقا شما بعد حداقل برای یه دوره‌ای شرافت خودتون رو حفظ بکنین و بیاین 6 ماه. بله و واقعا شرافت داشته باشین، بخاطر به ایران فکر کنین. به هر حال بگذاریم از این موضوع. اگه به ایران فکر می‌کردن که سال 57 اون اتفاقا چون میخوام فرصت برنامه داره تموم شه، میخوام زودتر فقط این قسمت تموم بکنیم که مردم ایران قربانی، یعنی صاحبان ایران هستن و هر اتفاق بدی که بیفته قربانی خواهند بود در اون اتفاق. دودش تو چشم. برای همین باید بیان به صحنه. بعد بیان به صحنه. اپوزیسیونی هم کل اپوزیسیون میگم وزنش همه قضیه که میبینی، نه تشکیلاتی در داخل داره، نه برنامه. من حداقل ندیدم چیزی در خارج هم داشته باشه. بنابراین خودمونیم، باید خودمون وارد عمل شیم. بله. جمهوری اسلامی چه توافق با ترامپ بکنه، چه با ترامپ بجنگه، به ضرر مردم داخل کشور. بله. نه البته یعنی توافق نمیکنه. ببین نه توافقی که اگه به نظر من ترامپ توافقی که میخواد بکنه اینه که در نهایت سفارت آمریکا تو ایران باز بشه و دیگه دشمنی جمهوری اسلامی با آمریکا تموم شه و این هویت جمهوری اسلامی رو از بین میبره. یعنی دیگه این جمهوری خب همون دیگه، برای همین بعیده که جمهوری اسلامی زیر بار توافق با ترامپ بره. برای همین من فکر میکنم مثل بازم میگم داستانهای ایرانی‌ها خیلی قشنگه. یه داستانم اینه که طرف بهش گفتن میخوای چیکار کنی؟ گفت مادرم میخوام ببرم مثلا بازار رو مادرم بفروشم. گفتن یعنی چی؟ گفت من یه چیزی میگم که کسی مادرمو نخره. ترامپ هم اومده یه همچین معامله‌ای رو میذاره، قطعا میذاره پیش اینا که تهش به توافق نرسه. حالا اینم داره میکنه که فردا نگن جنگ افروزی کرد. به هر حال جنگ هم اگه بشه قربانی شماره یکش که نظامی‌ها هستن و بعدم بقیه‌اش دوم مردم ایران هستن. نظامی‌ها باید نظامی‌ها باید اینو بدونن. حالا بحث نظامی‌ها هم شد گفتیم من. بله. وقتی حکومتی ارزش برای شما قائل نیست، لب مرز وایسادی، تجهیزات درست بهت نمیده، اون حکومت ارزش خدمت کردن نداره. همون تجهیزات رو 10 برابرش هزینه کرده برای داخل کشور توی میدونای شهری تو سر مردم بزنه.
تویی که اگه شرف داری قسم خوردی، به اون خاک قسم خوردی که ملت و خاکش دفاع کنی، وقتی همچین چیزی میبینی یعنی حکومت ما اشغال شده. اینا همه ثروت ملی رو خرج کشورهای همسایه کرده. دغدغه‌شون اصلا کشورهای همسایه است، داخل انگار هیچ مشکلی نیست، گل و بلبله، در صورتی که من میدونم همتون مشکل دارید. پس شما هم باید دست به کار بشید، نباید بشید. بله، سپاسگزارم شهرام جان، شما فرصت برنامه. تا دیداری بعد. بدرود.